همه ما از دوران دبستان تا الان با تقسیم سر و کار داشتیم. اون موقع عددهای کوچیک‌تر رو بر هم دیگه تقسیم می‌کردیم و با جدول ضرب بازی می‌کردیم تا یه کمی که بزرگتر شدیم تقسیم‌ها پیچیده‌تر شدن، ولی همیشه براش یه راه حلی بود. وقتی رسیدیم به دوران دبیرستان، مخصوصا بچه‌هایی که رشتهشون ریاضی بود، دیدن که این تقسیمی که به ظاهر خیلی ساده میومد یه بخش مهمی از ریاضیات به اسم نظریه اعداد رو تشکیل میده. حتی اگر رشته‌تون ریاضی نباشه، اسم نظریه اعداد به گوشتون خورده. توی نظریه اعداد کلی چیز جذاب و کاربردی وجود داره و ما بدون اینکه بدونیم خیلی تاثیر زیادی در زندگی روزمره‌مون داره. یکی از اون چیزای جذاب همین ترفندای ساده‌ایه که توی این ویدیو میخوام بهتون بگم. اینکه چجوری میتونیم بدون اینکه لازم باشه یه عدد بزرگ رو بر عددهای 1 تا 13 تقسیم کنیم بفهمیم بر اون عدد بخش پذیر هست یا نه. اگر دوست دارید یه دید تازه‌ای نسبت به تقسیم داشته باشی و با این تریک‌ها آشنا بشین، حتما تا آخر ویدیو همراه من باشین. اول یه کوچولو در مورد بخش پذیری بگم. وقتی میگیم که عدد A بر B بخش پذیره، یعنی این که وقتی که A رو بر B تقسیم میکنیم به یه عدد صحیح میرسیم یا باقی مانده تقسیمشون برابر 0 میشه. وقتی میگیم یه عددی مثل A مضرب یه عددی مثل B، یعنی عدد A از ضرب B در یه عدد دیگه به دست میاد. مثلا 12 مضرب 3. یه عدد رندوم انتخاب کن و بگو از 1 تا 13 بر کدوم از این عددا بخش پذیره. مثلا من میخوام ببینم یه عدد رندومی مثل 57341 به چند تا عدد از این 13 تا بخش پذیر میشه. البته بدون اینکه نیاز باشه تقسیمشون کنم. خوشبختانه چند تا راه میانبر در بین این اعداد وجود داره که بدون اینکه نیازی باشه عدد رو به اونا تقسیم کنیم میتونیم بگیم بخش پذیر هست یا نه. از 1 شروع میکنیم. همه عددا بر 1 بخش پذیرن. در مورد 2 هم فکر میکنم همتون میدونین. اگر رقم آخر یه عدد زوج باشه بر 2 بخش پذیره. پس 57341 بر 2 بخش پذیر نیست. عدد 3. اگر مجموع ارقام مضرب 3 باشه عدد بر 3 بخش پذیر میشه. ارقام این عدد رو که با هم دیگه جمع میکنیم برابر 20 میشه که مضرب 3 نیست. پس این عدد بر 3 بخش پذیر نیست. عدد 4. اگر 2 رقم آخر یه عدد بر 4 بخش پذیر باشه کل عدد بر 4 بخش پذیره. 2 رقم آخر این عدد 41 که بر 4 بخش پذیر نیست. پس نتیجه میگیریم 57341 هم بر 4 بخش پذیر نیست. عدد 5. اگر رقم آخر یه عدد 0 یا 5 باشه عدد بر 5 بخش پذیره. پس این عدد مورد نظر بر 5 هم بخش پذیر نیست. عدد 6. عدد 6 یه عدد مرکب حساب میشه. یعنی عددیه که میتونیم اونو به صورت ضرب 2 تا عدد غیر از 1 بنویسیم. اگر عدد مورد نظر ما هم بر 2 و هم بر 3 بخش پذیر باشه پس بر 6 هم بخش پذیره. و بر اساس نتیجه های قبلی میدونیم 57341 بر 6 بخش پذیر نیست. عدد 7. عدد 7 یکم پیچیده است. بذار بعداً بهش برمیگردیم. عدد 8. اگر 3 رقم آخر یه عدد بر 8 بخش پذیر باشه کل عدد بر 8 بخش پذیره. 341 مسلماً بر 8 بخش پذیر نیست. پس میگیم که 57341 هم بر 8 بخش پذیر نیستش. عدد 9. اگر مجموع ارقام عدد مضربی از 9 باشه بر 9 بخش پذیره. مجموع ارقام این عدد رو داریم که برابر 20 میشه که بر 9 بخش پذیر نیست. پس میگیم کل این عدد بر 9 بخش پذیر نیست. حالا به بخش جذاب ماجرا میرسیم، یعنی عدد 7. من کلا میخواستم این ویدیو رو در مورد عدد 7 درست کنم ولی دیدم که شاید شما بخواید بدونین که ماجرای عددهای دیگه چجوریه. کلا پشت این عدد 7 کلی داستانه. میخوایم یکی از تریک‌های بخش پذیری عدد 7 رو بگیم و بعد بگیم چرا این ترفند کار میکنه. رقم آخر عدد رو جدا کنید، اونو 2 برابر کنید و از باقی مونده عدد کم کنید و این فرایند رو تا جایی تکرار کنید تا عدد انقدر کوچیک بشه که راحت بتونیم بگیم بر 7 بخش پذیر هست یا نه. مثلا برای عددی که داریم 5734 رو منهای 2 برابر رقم آخر یعنی 2 میکنیم. میشه 5732. حالا 573 رو باید منهای 2 برابر رقم آخر یعنی 4 کنیم. میشه 569.
حالا 56 رو باید منهای 2 برابر 9 بکنیم که برابر میشه با 38. 38 بر 7 بخش پذیر نیست. دوست دارم اینجا علتش هم بهتون بگم تا ببینید این ترفندا اتفاقی به وجود نیامده. یه عدد 2 رقمی رو در نظر بگیرین. ما اسم این عدد رو میذاریم n. وقتی این n رو به این صورت مینویسیم، یعنی اینکه رقم یکان این عدد b'ه و رقم دهگانش a. دقت کنید اگر a b خالی می نوشتیم و اون علامت بار رو بالاش نمیذاشتیم، یعنی که a ضرب در b. پس عدد n رو میتونیم اینطوری هم بنویسیم: n برابر 10a به اضافه b. حالا قبول دارین اگر عدد n بر 7 بخش پذیر باشه، پس باید عدد n منهای 21b هم بر 7 بخش پذیر باشه. و اینجا ما به جای n میذاریم 10a به اضافه b. این عبارت جبری رو وقتی جمع و جورش میکنیم میشه 10 ضرب در a منهای 2b. 10 که بر 7 بخش پذیر نیست، پس باید a منهای 2b بر 7 بخش پذیر باشه. a منهای 2b همون کاریه که ما تو ترفندمون انجام میدادیم. پس نتیجه میگیریم اون تریکی که برای چک کردن بخش پذیری 7 داشتیم درسته. تا توی عدد 7 هستیم میخوام یه چیز دیگه هم بهتون بگم. اینجا میخوام با یه گراف آشناتون کنم. یه گراف که باقی مانده های یه عدد در تقسیم بر 7 رو نشون میده. باقی مانده های تقسیم یه عدد بر 7 0 1 2 3 تا 6. این گرافی هم که اینجا میبینین اسمش گراف جهت داره. داخل پرانتز اینم بهتون بگم که اگر میخواین در مورد گراف‌های ساده بیشتر بدونین ویدیوی قبلی رو حتما ببینید. ولی این یه گراف جهت داره و اگر از یه رسم به خودش هم یال بگذره بهش میگیم طوقه. حالا این گراف چه کمکی بهمون میکنه و چطوری میتونیم ازش استفاده کنیم؟ یه عدد مثل دی رو در نظر بگیریم. از 0 شروع میکنیم و به اندازه هر رقم از سمت چپ دی شروع به حرکت روی فلش‌های سیاه میکنیم. و بعد فقط یک فلش سفید رو میریم. مثلا اگر رقم سمت چپ ما 3 باشه، 3 بار روی فلش‌های سیاه حرکت میکنیم و 1 بار روی فلش سفید. فقط حواستون باشه برای رقم آخر عدد فلش سفید رو نمیریم. بیا با همین عدد 57341 این کار رو بکنیم تا ببینیم باقی مانده این عدد تقسیم بر 7 چی میشه. مبدأمون از 0 و به اندازه 5 تا فلش سیاه حرکت میکنیم و بعد یک فلش سفید. به چی میرسیم؟ عدد 1. برای رقم 7 دوباره به 0 برنمیگردیم، از همون 1 شروع میکنیم. 7 تا سیاه و 1 سفید. به 3 میرسیم. برای رقم 3 تا سیاه و 1 سفید. به 4 میرسیم. برای رقم 4 تا فلش سیاه و 1 سفید. به 3 میرسیم. و در نهایت برای عدد 1 فلش سیاه حرکت میکنیم و به 4 میرسیم. حواستون باشه گفته بودم برای رقم آخر دیگه فلش سفید نداریم. پس میگیم که 4 باقی مانده تقسیم 57341 بر 7. میبینی گراف خیلی کاربردهای مختلفی میتونه داشته باشه. حالا بریم سراغ باقی عددا. عدد 10. اگر رقم آخر یه عدد 0 باشه، عدد بر 10 بخش پذیره. عدد 11. برای بررسی این عدد رقم‌ها رو از چپ به راست یکی در میون به 2 تا گروه فرد و زوج تقسیم می‌کنیم. مثلا در مورد این عددی که داریم 5 و 3 و 1 میشه گروه فرد و 7 و 4 میشه گروه زوج. جمع رقم‌ها رو تو هر گروه به دست میاریم. گروه فردمون اینجا میشه 9 و گروه زوجمون میشه 11. اگر تفاضل این 2 تا عدد بر 11 بخش پذیر بشه، یعنی کل عدد بر 11 بخش پذیره که اینجا تفاضلمون میشه 2. پس این عدد بر 11 بخش پذیر نیست. عدد 12. 12 مشخصه یه عدد مرکبه که از ضرب 2 تا عدد 3 و 4 به دست اومده. اگر یه عددی بر 3 و 4 بخش پذیر باشه، پس بر 12 هم بخش پذیره. معمولاً هم بدونین اینجور چالش ها با اعداد اوله. عدد 13. برای عدد 13 میخوایم یه ترفندی رو به کار ببریم. شاید توی ویدیو به نظرتون طولانی بیاد ولی کاربردیه. آخرین رقم عدد رو جدا کنید و در 9 ضربش کنید. حالا باقی ارقام رو از این عدد کم کنید. یه جورایی فرایندش مثل عدد 7. اگر عددمون هنوز بزرگ بود این کار رو ادامه میدیم. بریم با این عددی که داریم این کار رو بکنیم. پس اول بعد 1 رو ضرب در 9 کنیم و 5734 رو منهای 9 کنیم. میشه 5725. هنوز عدد بزرگیه.
پس 572 رو منهای 5 ضرب در 9 میکنیم. میشه 527. بازم بزرگه. پس 52 رو منهای 7 ضرب در 9 میکنیم. میشه منفی 11. منفی 11 مضرب 13 نیست. پس این عدد بر 13 بخش پذیر نیست. یه چیزی هم اینجا بهتون بگم، اگر توی این فرایندا به 0 برسیم، 0 بر تمام اعداد بخش پذیره. حالا شاید با خودتون بگین که راحت‌تر نیستش که بیایم این عدد رو دستی یا با ماشین حساب بر اون عدد تقسیم کنیم و ببینیم بخش پذیر هست یا نه؟ آره، برای بعضی از عددها شاید منطقی تر باشه که ماشین حسابتو برداری و تقسیم کنی. ولی وقتی که تعداد رقم‌های یه عدد زیاد میشه، چک کردن با ماشین حساب هم منطقی نیست. پس این ترفندا رو برنامه‌نویسای کامپیوتر استفاده میکنن تا ببینن یه عدد بزرگی، مثلا یه عدد 20 رقمی، عدد اول هست یا نه. از ترفندی که توی عدد 7 و 13 یاد گرفتین، شما فکر کنم میتونین یه میانبر برای یه عدد اول دیگه بسازین. و اگر ترفند دیگه ای رو میشناسین، حتما برامون به اشتراک بذارین. ممنون که تا آخر ویدیو همراه من بودین. اگر ویدیو رو دوست داشتین با دوستاتون به اشتراک بذارین، با لایک کردن، کامنت گذاشتن، سابسکرایب کردن و حتی زدن زنگوله کنار سابسکرایب میتونین از کانال خودتون حمایت کنین. در ضمن برنده هفته رو در انتهای ویدیو اعلام کردم.